سلام دوستای عزیز، به چینل آموزشی ما خوش آمدید. میباشید که یک مدت طولانی در یک چینل یوتیوب ما فعالیت نداشتم. موضوع امروز درسی ما است که چگونه میتونیم از طریق برنامه داس یا CMD یک فولدر بسازیم. برای کار اول 3 مرحله را باید اولا باز کردن برنامه داس یا CMD است. میتونیم از طریق سرچ یا ران در اینجا نشته کنیم CMD، برنامه CMD را باز میکنیم. در اینجا نشته میکنیم CD فاصله دسکتاپ، یعنی آدرس دهی کردیم که فولدر ما در کجا ایجاد شود، در دسکتاپ. بعدا نام فولدر را نوشته میکنیم، اما پیش از اون نوشته میکنیم MD فاصله، مثلا فولدر ما به نام چی باشه؟ Pictures. MD Musics. و حتی میتونیم در یک بار چندین فولدر هم بسازیم. MD مثلا احمد فاصله کریم. ببینید در یک بار انتر کردیم 2 فولدر ایجاد شد، هم به نام احمد هم به نام کریم. MD M یعنی مید، دی دایرکت، مید دایرکت احمد هم کریم، یعنی مستقیما 2 فولدر احمد و کریم بسازیم. اگر بخوایم این فولدر را حذف بکنیم نشته میکنیم RD یعنی ریموو دایرکت، مثلا چی؟ پیکچرز، فولدر پیکچر شد حذف شد. یا مثلا RD کریم، فولدر کریم حذف شد. میتونیم بر علاوه دسکتاپ در هر موقعیت که خواسته باشیم فولدر بسازیم. مثلا در درایو ای برنامه CMD رو باز میکنیم، نشته میکنیم ای 2 نقطه انتر، درایو ای رو آدرس دهی کردیم. فعلا فایل ما در کجا ساخته میشه؟ فولدر ما در درایو ای. یا نشته میکنیم MD مثلا چی باشه نام فولدر ما؟ بشیر. میریم درایو ای رو میبینیم به نام بشیر فولدر ساخته شد. و میتونیم اشتراک کنیم RD بشیر. دیگه در اینجا به نام بشیر فولدر وجود نه. دیگه همچنان میتونیم از طریق شارتکت هم فولدر بسازیم. برای ساختن فولدر از طریق شارتکت ما باید در کیبورد دکمه کنترل همزمان همراه با شفت و ان فشار بدیم. کنترل شفت ان. فولدر ایجاد شد. به نام احمد بوده قبلا. کنترل شفت ان، کنترل شفت ان. این بود ساختن فولدر از طریق برنامه داس و از طریق شارتکت کیبورد.